غریب است و یتیم هر جا کرم کن یا رسول الله غریب است و یتیم هر جا کرم کن یا رسول الله ندارد تو برنجوری نظر کن یا رسول الله مسلمانان بیچاره با ملکای غیر آواره مسلمانان بیچاره با ملکای غیر آواره برای لقمه نانه مدد کن یا رسول الله برای لقمه نانه مدد کن یا رسول الله غریب است و یتیم هر جا کرم کن یا رسول الله نظر کن یا رسول چراغ دین صحابه کشتی منجی اهل بیت چراغ دین صحابه کشتی منجی اهل بیت طفیلشان شب غم را سحر کن یا رسول الله طفیلشان شب غم را سحر کن یا رسول الله غریب است و یتیم هر جا کرم کن یا رسول الله ندارد تو برنجوری نظر کن یا رسول الله کرم کن یا رسول الله